مامان من نودل میخوام. خبری از نودل پودل نیست. اینو بگیر، موز بخور. بگیر دیگه. منم خودم خیلی گرسنمه. از دیشب خورش مونده. یه کاری میکنم، میرم خونه آبجی سلیما. آره، چرا زودتر به فکرم نرسید؟ از دستم در رفتن. منم میرم رو سرشون خراب میشم. اونا هم میفهمن. جایی که دیگه فکرشم نمیکنن اونجا. زودتر باید فکرشو میکردم. ولی آبجی سلیما، ترلان بیاد خونه تو کاری نکنه. حق داری فرار کردی. واقعا فکر اینجاشو نکرده بودی. تو کجا میخوای از دست ترلان در بری؟ مسعود، پاشو ببینم. وی، پاشو بدو. برو، آفرین. بدو. برو دیگه، بدو. سلام علیکم. تویی؟ تو این وضعیت نباید بچه رو بغل کنی. حالا با این عجله کجا داری میری؟ خب داشتم میرفتم خونه همسایه. با این همه آرایش؟ اینجا رو. حالا اینم یکی دیگه که گیر میده. خودت میگی همیشه حسابی تیپ بزن. اونو برای خودم میگم، ولی الان دیگه برای همسایه تیپ زدی، ها؟ باشه، چرا ناراحت شدی حالا؟ برای این ناراحتم که همه برنامه‌هامو به هم ریختی. چرا اومدی؟ یعنی چی چرا اومدی؟ بابا امروز دلم میخواست پیش زن خوشگلم بشینم و با هم چایی بخوریم و حرف بزنیم. من چایی مایی نذاشتم. دیگه اینا رو چرا در میاری آخه؟ یعنی چی چرا در میاری؟ من یه کجا میرم؟ باشه، بیا بریم بیرون. من نمیام. میریم خونه مادرت. نمیام. باشه، خب بریم. کجا؟ بریم یه جا بیرون دیگه. بله سلما. خب مبارک باشه. بهت گفتم نگران نباش. ولی اگه تو راضی هستی دیگه مشکلی نیست. تو تا حالا برای ما خواهر برادرها بد نخواستی. هر طور صلاح میدونی. هرچی بخوای همون میشه. تا حالا بهت نگفتم؟ اونا کوثر رو پسندیدن. از هرم از پسر خوشش اومده. آره خودم شنیدم. بیا مسعود، را بیا. کجا داری میری؟ بذار بازی کنه، تازه اومدی. لازم نکردیم. تو حالت خوبه؟ من خوبم. بریم خونه مامانم. این موقع؟ آره.